سلام. سلام. تو توی زندگی دیگه هیچ کاری نداری که هر روز سرتو پایین میندازی و خونمون میای؟ بدت میاد؟ آره خیلی خوبه. خب تو هم هر روز میای شرکتمون، منم تحملت میکنم. حالا یه ذره تو هم منو تحمل کن باشه؟ و من فقط ازتون یه خواهش دارم. آبروی من رو حفظ کنید. گاهی وقتا دلم میخواد اون پیامای عاشقونه که برام فرستادی حذف کنم، اما وقتی این مخالفتتو میشنوم خدا رو شکر میکنم که حذفش نکردم. بالاخره یاد خواهرت افتادی؟ آره. چطوری؟ خوبم. تو چی؟ عظیم نیومد؟ اون برای شام کاری رفته، برگشتنی میاد دنبالم. وقتی بیاد به حسابش میرسم. इसी मोड़ पर इस जगह बैठ कर, हाँ इसी मोड़ पर इस जगह बैठ कर तुमने वादा किया था सारे लोग जिंदगी भर छोड़ कर تشویق میکنید؟ این چه آهنگ غمگینی بود که خوندید؟ شما هوا رو ببینید، آدما رو ببینید. دو تا زوج تازه ازدواج کرده نشستن، شما آهنگ جدایی میخونید. منم یه زوج ازدواج کردم دختر. من خوشم اومد. خوب بود اما یه ذره غمگین بود. باشه. پس من برای عروسمون یا آهنگ شاد شاد میخونم. باشه؟ فقط برای عروستون؟ آره بدون شک. برای عروس دخترم. آره برای عروسش. جواب دیپلماتیک. من و آریا مثل دوم به همدیگه چسبیدیم، هم توی خونه و هم توی شرکت. عاشق ناکام همزه است دیگه.
رومی برات دردسر درست نکنه. چه دردسری؟ دردسر زمانی میشد که از طرف همزم حسی می بود. اما اون یه جوری از عشقم دیوانه شده که اگه به آینه هم نگاه کنه فقط منو میبینه. یعنی اینقدر بهش اعتماد داری؟ آره، اون برای من آدم قابل اعتمادیه. رومی گاهی وقتا اونیو که فکر میکنیم نقطه قوتمونه همون نقطه ضعفمون میشه. چی داری میگه هنا؟ من از این مطمئنم این عشق هیچ وقت به نقطه ضعفم تبدیل نمیشه. شوهر تو کجاست؟ داداش عظیم کجاست؟ داری منو نصیحت میکنی اما از شوهر خودت خبر نداری؟ اون کجاست؟ الانم میرسه دیگه. میدونم میرسه، اما بهتره بهش یه زنگی بزنی. یه خورده نگرانش شو. بهش استرس بده. زنگ بزن گوشی بده به من. زنگ زدی؟ الو؟ حمزه، چرا من فکر میکنم اون چیزیو که تو میبینی همونو منم دارم میبینم؟ چشمات فریب خورده. فریب خورده، اما فریب چشما نیست. شاید این فریب عشقه. برو پیش یه دکتر خوب و چشماتو درمان کن. نه خیر، منظورم اینه از بس که دقت کردی به چشمات آسیب رسوندی. آقای کوچیک، آقا عظیم اومدن. یه کاری کن، بگو قهوه درست کنم.